بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، ما در برنامه گذشته در رابطه به معجزه های پیامبران صحبت کردیم که آیا معجزه از نگاه عقل و منطق قابل قبول هست یا خیر؟ آیا معجزه از دیدگاه عقل قابل قبول هست یا خیر؟ این بحث آغاز کردیم. به خاطر تکمیل این بحث میخوایم که مسائل بعدی را خدمت شما عرض بکنیم. خداوند در مخلوقاتش قوانین را وضع کرده است، قوانین زمانی و مکانی را. خداوند در مخلوقاتش یا در این جهان قوانین را وضع کرده است که او را قوانین زمانی و مکانی میگویند که انسانها و مخلوقات در روشنی قوانین الهی باید حرکت بکنند. ولی گاه می شود که یک کار صورت بگیرد که خلاف قوانین طبیعی است که خداوند او را وضع کرده است، که او قوانین چی میگوییم؟ معجزات میگوییم، معجزات پیامبران. این خلاف چیز؟ خلاف قوانین است که خداوند متعال او را برای بشریت یا برای مخلوقاتش گذاشته است. خداوند یک قانون را گذاشته است، میتواند که او قانون از این مخلوقش بگیرد یا بلند بکند. مثلا شما ببینید دوستا، یکی از قوانینی که خداوند در این جهان گذاشته است که ما مخلوقاتی که در این روی زمین یا در کره زمین زندگی میکنند مخلوقات مختلفی هست. ما در رابطه با زنده جان ها صحبت میکنیم. وقتی که ما میگیم پرنده قانون خداوندی چی است؟ پرنده به این معنی است که دو بال دارد، دو پا دارد، یک زنده جانی هست که در هوا میپرد توسط بالهایش. چی میکند؟ در هوا میپرد. این پرنده میگویند. مخلوق دیگر است که او را انسان است یا حشرات است یا حیوانات است، در خشکی زندگی میکنند و راه میروند. زنده جان های مختلفی است، با 2 پا هست، با 4 پا هست، بیشتر از او هست. یعنی زنده جان هایی است که در روی زمین زندگی میکنند. مخلوق دیگر است که او را ماهی میگویند که در آب زندگی میکند. قانون خداوندی در رابطه با زنده جان هایی که در آب زندگی میکند چیست؟ ایست که اگر این زنده جان از آب بیرون کنی میمیرد. این قانون شد. اگر زنده جانی که در خشکی زندگی میکند او را در آب پرتاب بکنی میمیرد. اکسیژن بالایش قطع می شود و سیستم تنفسیش بسته می شود، میمیرد. پس اینجا قانون ای شد که زنده جانهایی که در خشکی زندگی میکنن اگر در آب داخل شوند اونها میمیرن، از بین میروند. زنده جانهایی که در آب هست اگر از آب بیرون شوند سیستم خدا چنین برشان آفریده است که اونها میمیرن. پس یک ماهی را از آب بیرون کنین، برای 1 ساعت در خشکی بگذارن، اون میمیره. یک انسانه که مثلا در خشکی زندگی میکند، انسان است یا پرنده هست یا حیوان هست، او را داخل آب پرتاب بکنین او میمیرن. پس این قوانین شد. خداوند برای آب یک نوع زنده جان ها را آفریده است، خداوند برای خشکی دیگر نوع زنده جان ها را آفریده است. این قوانین شد، قوانین خداوندی در رابطه با مخلوقاتش. همچنان قوانین خداوند متعال در رابطه با جهان آفریده است. این قوانین خداوند برای جهان آفریده است. حتی ما دوستان عزیز حدیث مشهوری داریم که
وقتی که جهان به پایان میرسد. وقتی که جهان به پایان میرسد، تمام قوانین طبیعی که خدا برای جهان گذاشته است او چی می شود؟ از بین می رود. تمامش از بین می رود. اذا السماء انکشطت و اذا الکواکب انتثرت و اذا الجبال سیرت و اذا البحار سجرت اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت و اذا البحار فجرت اذا السماء انشقت. این چیز یعنی قوانین جهان از بین می رود. آسمان پاره می شود. ستاره ها می ریزد یا نورشون از بین می رود. اذا الشمس کورت یعنی خورشید و آفتاب دیگر نورش از بین می رود. این چیز یعنی نظام دیگه به پایان رسیده است. پس این قوانین کی گذاشته است؟ خداوند متعال گذاشته است. حتی تاریخ خداوند تعیین نموده است در رابطه به این مخلوقاتش. تاریخ جهان چقدر هست؟ چند صد سال است؟ چند هزار یا چند میلیون سال است؟ او را تنها خداوند متعال میداند و بس. یسألونک عن الساعة ایان مرساها فیم انت من ذکراها الی ربک منتهاها. یسألونک عن الساعة ایان مرساها. این قیامت چی وقت است؟ کفار از پیامبران پرسان میکردن. پیامبران برای کفار میگفتن که ایمان بیارین که روز قیامت است، در اونجا جنت است، دوزخ است. جنت جای مؤمنان است و دوزخ جای کفار است. اونها به شکل تمسخر میگفتن یسألونک ایان مرساها. چی وقت است این روز؟ تاریخش برای ما بگو. مثل که حتی صحابی از پیامبر صلی الله علیه و آله پرسید یا رسول الله متى الساعه؟ ای رسول خدا قیامت چی وقت است؟ یعنی این صحابی از تاریخ قیامت پرسان کرد که ای رسول خدا چند صد سال چند هزار سال بعد قیامت است. پیامبر صلی الله علیه و آله برش گفت که ماذا اعددت لها؟ ضرور نیست که تو بدانی چند صد سال یا چند هزار سال بعد است. ماذا اعددت لها؟ تو برای این روز چی آماده ساختی؟ آمادگی مهم هست که برای این روز انسان چی آمادگی داشته باشد. هدف ما این بود که خداوند این جهان قوانین برش وضع کرده است. وقتی که جهان به نقطه پایانی می رسد این قوانین همش از بین می رود. رسول صلی الله علیه وسلم وقتی که معجزه اسراء و معراج برایش رخ داد، خداوند تمام قوانین برای پیامبرش لغو نمود. اون قوانینی که برای در این جهان گذاشته بود او را از پیامبرش چی کرد؟ بر از او لغو نمود. لذا سفری که سفر زمینی از مکه به شام شد و از اونجا به آسمان ها رفت این لغو شد همگی. حالا بیاین به یک نقطه دیگری. همون خداوندی که قوانین زمانی و مکانی را برای مخلوقش گذاشته است او میتواند لغو بکند. درست است قبل از هجرت پیامبر صلی الله علیه وسلم حادثه اسراء و معراج رخ داد، ولی در سال 13 بعثت یک حادثه دیگری رخ میدهد که تاریخ بشریت و جهان چی میکند؟ تغییر میدهد. حادثه هجرت پیامبر علیه السلام. حادثه چی؟ حادثه هجرت پیامبر علیه السلام. از کجا؟ از مکه به مدینه منوره. ببینید واقعه اسراء از مکه به بیت المقدس یا شام، واقعه هجرت از مکه به مدینه منوره. مدینه نسبت به مکه یعنی مسافه که بین مدینه و مکه است، این مسافه بین مکه و شام خیلی زیاد است، 2 برابر هست. آلی بیم وقتی که پیامبر علیه السلام از مکه به بیت المقدس می رود، این در چند مدت زمان کوتاه 1 شب هست. یعنی شاید به 1 ساعت اگر بگوییم که 1 ساعت یا کم بیش می رسد، شاید می قدر بوده باشه. و این مسافه که در قدیم الزمان که مردم سفر میکردن 1 ماه را در بر میگرفت. 1 ماه از مکه به شام میرفتن. رحلت شتاء و صیف مثل که آمده است.
لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فلیعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. رحلة الشتاء والصيف یعنی اهل مکه در تابستان به شام سفر میکردند، چرا که آب و هوای شام خیلی خوب بود، و در رحلت الشتاء و در زمستان به یمن سفر میکردند. ببینید این چی است؟ یعنی مسافی بود که در قوانینی که خدا وضع کرده است، قوانین زمانی، اینقدر چی بود؟ مدت زمان را در بر میگرفت. بعد از حادثه اسراء و معراج، حادثه هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم آغاز می شود. از کجا؟ از مکه به مدینه منوره. حالا وقتی که مثلا تعیین شده است تقریبا در حدود 450 کیلومتر هست مسافه بین مکه و مدینه، 450 کیلومتر. این مدت زمانی است که آل پیامبر علیه السلام هجرت می کند و روزها را در بر می گیرد. روزها را در بر می گیرد. پیامبر علیه السلام از خانهش بیرون می شود، آغاز هجرت، می رود به غار ثور که در کوه ثور هست، یعنی در جنوب مکه هست. اونجا می رود، پنهان می شود. از چی؟ از اذیت مشرکین و از اینکه در اسارت مشرکین قرار بگیرد. اونجا 3 شب باقی می ماند. بعد از 3 شب هجرت خود آغاز می کند به طرف مدینه منوره که طرف شمال مکه قرار دارد. یعنی مدینه منوره طرف شمال مکه است و غار ثور طرف جنوب در جنوب مکه قرار دارد. در اینجاست قوانین زمانی آل چی می شود؟ تطبیق می شود. قوانین زمانی و مکانی. در حادثه اسراء و معراج این قوانین خداوند لغو کرد که پیغمبرش باید در مدت کوتاه در چند ساعت شب سفر یک ماه را طی بکند و سفر میلیون ها سال در یک بخش شب طی بکند. قوانین لغو شد بر پیغمبرش. ولی در حادثه یا در واقعه هجرت این قوانینش بجا گذاشته بود. پیغمبر همون پیغمبر است، محمد صلی الله علیه وسلم است. تا دیروز رفت اسراء و معراج، خداوند این قوانین برش لغو کرد، ولی امروز هجرت میکند، قوانین خداوندی یا قوانین زمانی و مکانی با جایش گذاشته شده است. به خوب دقیق شوید دوستان. پس خداوند است که میتواند این قوانین وضع کند در مخلوقش و این قوانین دور بکند از مخلوقش. این قوانین دور بکند از مخلوقش. لذا معجزه اسراء و معراج از لحاظ عقلی محال نیست. یعنی این موضوع بسیار دقیق و جدی است. مردم به خواص طبیعی اشیاء انس گرفتن و قوانین جاری خداوند در طبیعت را که مدار آسمان ها و زمین بر آن قرار گرفته است با آسانی پذیرفته و میپذیرند. مثلا برای آب، آتش و حرکت از مکان دیگری خواص و قوانین مشخص وجود دارد. یعنی این همون قوانین است که خداوند متعال در چی؟ در مخلوقش گذاشته هست و این هر کسی میپذیرد. مثلا یک نمونهش خدمت شما عرض کردیم، آتش سوزنده هست، این همه قبول داره که قانون خداوند در آتش چیست؟ ایست که سوزنده هست. هیچ کسی نمیتواند دست خود را در آتش دراز بکند یا خود را در آتش پرتاب بکند. یک کسی برای شما بگوید که 1 ساعت در می آتش شما استاد شوین، برای شما پاچایی میدهم. اگر شما بگوید که پاچایی کل دنیا رو بدین، با 1 ساعت استاد نمیشیم، چرا که در 1 ساعت انسان میسوزد، از بین میرود. پس قانون آتش سوزنده هست، یعنی هر کسی میتواند، هر کسی میتواند، ولی خداوند متعال قادر و تواناست که این قانون از آتشش چی بکند؟ دور بسازد. برخی از اجسام با برخی دیگر هماهنگ و همگون و با برخی دیگر در تضاد و ناهمگونی قرار دارد. اما آنچه که مد نظر ما است تفاوت میان محال عرفی و عادتی با محال عقلی است که در توضیح این قضیه مسائل مختلف بیان می شود. یعنی بعضی چیزهاست که او را محال عرفی و عادتی میگوین و بعضی چیزهاست که او را محال عقلی میگوین. یکی محال عقلی است، یکی محال
عادتی هست. یعنی چیزهایی که از جمله معجزات هست دوستا. معجزه محال عرفی هست، محال عرفی و عادتی است. لذا چی میگم؟ یک حادثه خارق العاده میگم. خارق العاده یعنی خلاف عرف و عادت هست معجزه، اما خلاف عقل نیست. خلاف عرف و عادت است، محال عرفی و عادتی هست، اما محال عقلی نیست. چرا؟ به خاطر از که این موضوع را خدمت شما به شکل تفصیلی در برنامه‌های گذشته هم بیان کردیم که ببینید خداوند متعال قوانین را که در مخلوقش گذاشته است میتواند که این قوانین از او دور بسازد. پس یک چیزی در عرف محال هست ولی در عقل ممکن هست. از دیدگاه عرف یک چیز ناممکن هست، اما از دیدگاه عقل ممکن هست. ببینید در مثلا از جمله محالات عرفی، انسان نمیتواند که در هوا بپرد. انسان بال ندارد. شما به می جسمتان دو دست دارین، دو پا دارین، میتوانند که بدون وسایلی که امروز انسان ها ساختن بپرین؟ نخیر، ناممکن هست در عرف. یعنی انسان نمیپرد در عرف. یا مثلا یک حیوان ببینین، یک اسب است یا مثلا الاغ هست یا فیل هست، آیا میتونه که بپرد در هوا؟ نخیر. این محال عرفی میگوین. اما آیا محال عقلی هست؟ نخیر. وقتی که معجزه شد ممکن شد. سلیمان علیه السلام چی میکرد؟ توسط بادها چی میکرد؟ یعنی از یک جای به جای دیگر سفر میکرد، مسافات ماها را در چند لحظه طی میکرد. آیا این محال عقلی هست؟ نه خیر، محال عقلی نیست. محال عرفی هست ولی محال عقلی نیست. چرا؟ به خاطر از اینکه ما میگیم سلیمان علیه السلام پیغمبر بود. خداوند این قدرت توانایی را برش داد که بتواند توسط معجزه و به وسیله بادها از یک جای به جای دیگر چی بکند؟ سفر بکند و حرکت بکند. این موضوع را انشاءالله در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم. پس هدف ما است دوستان عزیز، خداوند قوانینی را که در مخلوقش گذاشته است میتواند او را چی بکند؟ او را از او لغو بکند. به خاطر چی؟ به خاطر یک واقعه خاص و به خاطر بعض انسان‌های خاص که اونها پیغمبرها هستند و این واقعات و معجزات پیغمبرها میگویند. پس قسمی که پیغمبر یک مخلوق ویژه‌ای هست در این جهان، همچنان معجزاتش هم بعضی اعمال یا بعضی رویدادها یا واقعیت‌های ویژه‌ای هست که از هیچ انسان دیگر او رخ نمی‌دهد. این بود مختصرا دوستان عزیز مسائل قوانین خداوندی که در این جهان تطبیق می شود. خداوند است که قوانین در مخلوقش گذاشته است و خداوند است که همون قوانین از مخلوقش دور می سازد. پس بر ماست که باید ایمان خود قوی بسازیم، عقیده خود راسخ بسازیم و رابطه خود با خداوند متعال بسته کنیم تا رستگاری دین و دنیا نصیب ما شود. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.